سلام، خوش اومدید به یه پارت دیگه از آموزش بلندر. تو این پارت میخوام براتون مدل سازی ابر رو انجام بدم. بریم سراغ نرم افزار بلندر. زودتون سریع میریم سراغ مدل سازی. من با شیفت A از قسمت متابال بال وارد صحنه میکنم. اینجا ما باید اینو تکثیر کنیم. شیفت دی رو میزنیم و به مقدار 10 تا اینا که اون فرم ابر رو داشته باشه و یکی دیگه هم بذاریم. همینقدر کافیه. خب دوباره من شیفت A رو میزنم، یه امتی من وارد صحنه میکنم، قسمت مودیفایر میرم و اد مودیفایر آبجکت رو همین ابر قرار میدم و از قسمت اماونت این رو به 150 افزایشش میدم. خب دوباره اد مودیفایر رو میزنم، والیوم دیسپلیس، و از اینجا روی نیو من میزنم، نیو متریال، تایپ این رو به کلوز یا همون ابر تغییر میدم. این روی صاف باید باشه. مقدار این رو هم 0.80، دف رو هم به 3، 23 نه 3. اینجا من این رو فعلا غیر فعالش میکنم، وارد مودیفایر میشم و از قسمت استرنگ این رو هم به 50,000 تغییرش میدم. همونطور که میبینید این شیپ ابر رو هم تغییر میکنم. خب برای همین ابر من یه دونه نیو متریال میزنم و متریال خاص خود ابر رو میاره اینجا برای دود و مه و اینا. مقدار این رو به 50,000 افزایش میدم. بعد اینجا وارد موتور رندر سایکل میشم. خب اینجا من میتونم یه دونه HDRI وارد صحنه کنم. خب از قسمت HDRI من میتونم یه HDR همون مختص آسمون و ابر اینا رو بیارم که تاثیر نور محیط هم بهش بخوره. از قسمت لایت هم، لایتش کجاست؟ اینجا. خب من مقدار این رو هم میتونم به 50,000 افزایش بدم، شیفتی تقسیم بندیش کنم. خب اینم از ابر ما. باز میشه این شیپ و فرمش رو تغییر داد. من میتونم یه رندر هم ازش بگیرم. خب خیلی سریع ما تونستیم مدل سازی ابر رو انجام بدید. اگه از این جور آموزش خوشتون میاد، کانال من رو ساب کنید، ویدیو رو لایک کنید و در بخش کامنت نظراتتون رو واسم بنویسید.